این زیاد شده. این مردم قابل ترحم و شفقت و دلسوزی هست. شما جوانا علم بیاموزی، خودم مسلح بسازی. به کدام صلاح؟ به صلاح قرآن و حدیث، به صلاح علم. اولاد مردم درس بده، تعلیم بده، ملت به خیرخواهی دعوت بده، نه به تاپ زدن، نه به مشرک گفتن، نه به کافر گفتن، نه به مرتد گفتن. چاپلوسی کو در مسئله خدمت دین، چاپلوسی کو. عزت تا پایین بیار، غیرت تا پایین بیار. خبان که یک برادری مسلمانت عقیده توحید الله سبحانه و تعالی را بگیره، چه گمان داره؟ اگر کسی عقیده داشته باشه که علم غیب غیر از الله دیگه کس داره، تصرف غیر از الله دیگه کس داره، مالک نفع و ضرر دیگه کس اختیارش داره، شما چه عقیده داره که جنت میره یا دوزخ؟ دوزخ میره. خیر چرا ما دلسوزی نداریم؟ ما شمشیر کشیدیم، فرقی سری هر کس از زده رایستیم. جنجال همی دوستا بر ما جور میکنه، مشکل همی ها بر ما ایجاد میکنه. با جای ازی که زانو بزنه در پیش عالم، خود سیر از قرآن و حدیث بکنه، از راه علم داخل شود در دعوت خود. بله غیرتی تا ما افتخار میکنم غیرتیستی، شجاعت داری. الله دیگه ای غیرت و شجاعتی تا در چوکات علم استعمال بکنه، با بصیرت استعمال کنه، بی بصیرت نباشه.